دوستای خوبم سلام. امروز میخوام بهتون درست کردن این خمس خوشمزه اخته و آلوچه و آلبالو رو یاد بدم و همینطور این اسکموهای فوق‌العاده لذیذ. مواد لازم: آلوچه خشک شده، اخته خشک شده و آلبالوی خشک شده. اول از همه خوب آلوچه و آلبالو رو اخته رو با آب میشوریم. و بعد یه روز کامل میذاریم تا خوب توی آب خیس بخوره. حالا با همون آب میذاریمش روی شعله گاز تا بپزه. بعد از چند ساعت خمسمون باید به این شکل در بیاد. بعد از اینکه خمسمون رو از روی شعله های گاز برداشتیم، با یه بشکوب خوب لهش میکنیم. خمسمون در نهایت باید به این شکل در بیاد. خمستون آماده است. میتونید روش کمی گلپر بریزید و نوش جان کنید. بقیه خمس رو هم که برای اسکمو کنار گذاشته بودیم داخل لیوان‌های یک بار مصرف و یا هر لیوانی که دوست داشتید بریزید و بعدش توش یه چوب بستنی بذارید. در آخر اونا رو برای چند ساعت بذارید توی فریزر تا خوب یخ ببندن. اسکموهای خوشمزه‌تون آماده است. یکم روش گلپر بریزید و نوش جان کنید.
امیدوارم خوشتون اومده باشه. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.